سراغ این فعل سانتیر. اول به زمان حال صرفش میکنم. Je sens, tu sens, il sent, elle sent, on sent. Nous sentons, vous sentez, ils sentent, elles sentent. میدونم اگه فعل اولم موقع دیکته و صرف اس بگیره آخرش، فعل دومم اس میگیره، سوم شخص مفرد ت میگیره. ONS OZ سر جاشه، ONT هم برای شخص سوم سر جاشه. فعلایی که مصدرشون با ER ختم میشه، وقتی بخوام فرم گذشته ی فعل رو بهش دست پیدا بکنم به پارتیسیپ پاسه، فقط کافی اقشو بردارم، میشه سانتی. و این فعل جزء فعلاییه که با فعل کمکی avoir به گذشته میره، پس گذشتهش میشه j'ai senti, tu as senti, il a senti, elle a senti, on a senti. Nous avons senti, vous avez senti, ils ont senti, elles ont senti. حالا اصلا این فعل سانتیر یعنی چی؟ یه معنیه. سانتیر یعنی بو دادن. Il sent bon. اون بوی خوبی میده. Elle sent mauvais. اون بوی بدی میده. حواسم هست تو این شرایط بعد از فعل سانتیر من صفت میارم. قید نمیارم. یعنی نمیتونم از bien یا mal استفاده کنم. این دوتا قیدن. بعد از فعل سانتیر صفت میاد. و نکته دومم اینه که صفتم همیشه مذکره، حتی اگر فاعل جمله مؤنث باشه. چرا؟ برای اینکه این صفت مربوط به فعل سانتیر. بنابراین همیشه مذکره. صفت مذکر. Il sent bon, elle sent mauvais. لزوماً هم همیشه صفت نمیاد. مثلا ما هم تو فارسی میگیم بوی عرق میدی. عرق که صفت نیست، اسمه. Tu sens la transpiration. تو بوی عرق میدی. Transpiration. Elle sent la fleur. بوی گل میده. ببینید la fleur صفت نیست. ما هم تو فارسی میگیم بوی گل میده. پس بنابراین میتونه بعدش صفت بیاد، صفت مذکر، یا اسم بیاد. خیلی وقتام تو این معنی از فاعل سه استفاده میکنم، مخصوصا توی حرفای روزمره و شفاهی. یه زمانی هست شما از در میایین تو، میبینید بوی خوبی میاد، نمیدونید این بو از کجا میاد. آیا اون چیزی که اون بوی خوب رو تولید میکنه اصلا مذکر مؤنث؟ کاری به این حرفا ندارید. بنابراین به جای اینکه بگین اون بوی خوبی میده، میگین بوی خوبی میاد. اینجور وقتا فاعل رو میذارم سا در زبان محاوره. Ça sent bon یعنی بوی خوب میاد. Ça sent mauvais بوی بد میاد. Ça sent le brûlé بوی سوختگی میاد. Ça sent la transpiration بوی عرق میاد. پس معنی اول، یا بهتر بگم یکی از معنیهای فعل سانتیر میشه بو دادن. معنی دیگه‌ای هم داره. احساس کردن. مثالاشو ببینین. Je sens la beauté de ce texte. من زیبایی این متن رو احساس میکنم. Je sens la fatigue. خستگی رو حس میکنم. Elle sent le bonheur. خوشبختی رو احساس میکنه. Tu ne sens jamais la fatigue. تو هیچ وقت خستگی احساس نمیکنی. Je ne sens plus mes jambes. دیگه پاهامو حس نمی کنم یا دیگه پاهامو احساس نمی کنم. وقتی یه عضوی از بدن رو دیگه حس نمی کنیم یعنی اون عضو بی حس شده. تو این مثالایی که دیدیم بعد از فعل سانتیر اگه دقت کنید همیشه یه اسم میاد. از نظر گرامری صفت ندارم، اسم دارم. Je sens la beauté, je sens la fatigue, elle sent le bonheur. Tu ne sens jamais la fatigue. Je ne sens plus mes jambes. جامب، فتیگ، بونار، فتیگ باز، لبوته، اینا اسمن از نظر گرامر. اما همیشه هم اینجوری نیست. این مثال ببینید. Il sent que sa femme ne dit pas la vérité. اون احساس میکنه که زنش واقعیت رو نمیگه. بعدش کلن یه جمله مستقل دیگه آورده شده که به کمک حرف که این دوتا به هم ترکیب شدن. تو فارسی هم دقیقاً این قضیه میخونه. Je sens qu'il est malade. حس میکنم مریضه. احساس میکنم که مریضه.
پس فعل سانتیر 2 تا معنی مهم و پرکاربرد داره. بو دادن، احساس کردن یا همون حس کردن. حالا از سانتیر من یه دونه فعل پرونومینالم میتونم بسازم. سو سانتیر. اگه بخوام ترجمه کلمه به کلمش بکنم میشه خود را احساس کردن. Elle se sent heureuse. خودشو خوشبخت حس میکنه. حواستون باشه اینجا بعد از فعل سو سانتیر صفت دارم، دیگه اسم ندارم. با فارسیشم میخونه خودش رو خوشبخت احساس میکنه. با اینکه من اینجا فعل سو سانتیر رو درست مثل فعل سانتیر ترجمه فارسی میکنم، ولی باید بدونم توی زبان فرانسه وقتی فعل سو سانتیر استفاده میکنم بعدش صفت میاد، ولی وقتی فعل سانتیر استفاده میکنم بعدش اسم میاد. اینجوری بنویسم که شفافتر بشه. Elle se sent heureuse. خودش رو خوشبخت احساس میکنه. Elle sent le bonheur. اون خوشبختی رو حس میکنه یا احساس میکنه. با فعل سانتیر بعدش اسم میاد، یک احساسی میاد که اون احساس از نظر گرامر اسمه، ولی بعد از سو سانتیر صفت دارم، برای همین بعدش گذاشتم heureuse. حواستون به این قضیه باشه که خیلی باعث میشه که زبان آموزا تو جمله سازی این فعل دچار مشکل بشن. یه مثال دیگه میزنم که قضیه واضح تر بشه. Je me sens fatiguée. ببینید از فعل سو سانتیر استفاده شده. من خودم رو خسته احساس میکنم. یعنی خستم، احساس میکنم که خستم. میتونستم از فعل سانتیر استفاده بکنم، ولی حواسم باشه بعدش دیگه نمیتونم صفت بذارم. میگم je sens la fatigue. خستگی رو حس میکنم. بعد از سو سانتیر صفت دارم، بعد از سانتیر اسم دارم. باز یه مثال دیگه. Il se sent triste. اون خودش رو غمگین احساس میکنه. یعنی اون غمگینه، احساس غمگینی داره. ولی من میدونم بعد از سو سانتیر باید صفت بیارم. میتونست بگه il sent la tristesse، ولی معنیش یکم فرق میکنه. یعنی اون غم رو احساس میکنه. بعد از فعل سانتیر اسم دارم. la tristesse اسمه. ils se sentent supérieurs aux autres. اونها خودشون رو بالاتر از دیگران احساس میکنن. یعنی فکر میکنن از بقیه بالاترن، بهترن. ils se sentent supérieurs aux autres. بازم ببینید بعدش صفت اومده supérieur. پس فعل se sentir به معنی خود را احساس کردن. اینم نکاتی بود که به ذهنم خورد راجع به فعل سانتیر سو سانتیر بگم که یه ذره حساستر بشین. حواستون به جمله سازی این فعل باشه که خیلی دچار مشکل میکنه ما رو. امیدوارم که به دردتون بخوره و باش جمله های ساده، تمیز و درست بسازین. تا ویدیوی بعدی، خداحافظ.